توابع بعدیمون توابع نمایی هستن. میخوایم در مورد توابع نمایی صحبت کنیم. توی درسنامه بحث توابع نمایی رو مطرح کردیم. حالا بیایم یه مقدار کاملتر روش فکر کنیم ببینیم که توابع نمایی به چه شکلی بودن. دیدیم که یه توابع نمایی به صورت کلی a به توان x یا b به توان x بود و در واقع اونجا قید کردیم که پایه ما یا باید بین 0 و 1 باشه یا بزرگتر از 1 باشه. بسته به این که این پایه بین 0 و 1 بود یا بزرگتر از 1 بود، دو تا نمودار داشتیم. اگر خوب دقت کنید وقتی که b بین 0 و 1 بود ما نمودارمون به این شکل بود که از مقادیر بزرگ شروع میشد به 1 میرسید و بعد به محور نزدیک میشد و وقتی پایمون بزرگتر از 1 بود اتفاقی که میافتاد این بود که از نزدیکی محور شروع میشد نمودارمون و از 1 عبور میکرد و بزرگ و بزرگتر میشد. خب همونطور که توی این شکل هم میبینید توابع نمایی به ازای پایه های مختلف در نظر گرفته شده، من جمله این که میبینیم هرچی پایه بزرگتر بود، ببینید 2 به توان x، 3 به توان x، اینجا 10 به توان x، این نمودار با سرعت بیشتری رشد میکرد و به سمت بالا حرکت میکرد. اینا توابع نمایی هستن. نکته که وجود داره اینه که در هر دو حالت همونطور که میبینید توابع 1 به 1 هست. دقت کنید وقتی که من دارم توابع نمایی رو در نظر میگیرم یکی از این نمودارها رو در نظر میگیرم به عنوان مثلا این قرمز رنگ و اگر بیایم خطوط افقی رو رسم کنیم این نمودار رو فقط در یک نقطه قطع میکنه. هر کدوم از این پایه ها رو بگیریم و توابعش رو در نظر بگیریم متوجه میشیم که این توابع 1 به 1 است. بنابراین میتونیم که در رابطه با معکوس توابع نمایی صحبت بکنیم. معکوس توابع نمایی رو بهش میگیم توابع لوگاریتمی. چطور به دست میاد؟ بیایم اول ببینیم شکلش به چه فرمی خواهد. قبلا نمودار توابع معکوس رو معرفی کردیم. نمودار توابع معکوس در واقع به این شکل بود که می اومدیم نسبت به نیمساز ربع اول و سوم یعنی y برابر با x اینو معکوس میکردیم. در واقع کاری که انجام میدادیم به این شکل بود. این نمودار رو نسبت به این محور متقارن میکردیم و انتظار داریم که توابع معکوسمون این شکلی باشه که بهش توابع لوگاریتمی گفته میشه. به صورت دقیق‌تر من اگر بخوام توابع لوگاریتم رو نمودارش رو بکشم این نمودار توابع لوگاریتم هستش که بر اساس پایه هایی که داریم هرچی پایه بیشتر میشه، پایه منظور همین اندیسی است که برای لوگاریتم در نظر میگیریم، این نمودار به محور x نزدیک و نزدیکتر میشه. این توابع لوگاریتم هست. خیلی از خواصش رو میشه با استفاده از خواص توابع نمایی و بحث توان به دست آورد که اینجا دارید مشاهده میکنید. به عنوان مثال توابع نمایی داره این خاصیت بود که جمع رو تبدیل به ضرب میکرد، پس ما انتظار داریم لوگاریتم ضرب رو تبدیل به جمع کنه که توی فرمول اول داریم مشاهده میکنیم. یادمونه که توابع توانی یا توابع نمایی تفریق رو تبدیل میکرد به تقسیم، پس اینجا انتظار داریم که لوگاریتم تقسیم رو به تفریق تبدیل بکنه. یکی از فرمول های مهمی که توی لوگاریتم داریم حتما باید به خاطر داشته باشید این هست برای همه توانهای x در واقع x به توان لامدا اگر ازش لوگاریتم گرفته بشه توان میاد پشت لوگاریتم قرار میگیره. من اینو تاکید میکنم برای اینکه مهم هست. این توان وقتی توی لوگاریتم هست میاد و پشت لوگاریتم قرار گرفته میشه. به عنوان مثال اینجا لوگاریتم 1 وایوم اگر بخوایم در نظر داشته باشیم 1 وایوم همه ما میدونیم که y به توان منهای 1 هست، پس من اگه به جای این بذارم y منهای 1 منهای 1 میاد پشت لوگاریتم قرار میگیره. و چند تا فرمول دیگه که همه اینا کاربردی هستن، به ویژه فرمول آخر که یه توابع نمایی رو بر حسب لوگاریتمی و یه پایه دلخواه بیان میکنه. به این معنی که x به توان y رو که داشته باشیم میتونیم بر اساس هر پایه این رو بنویسیم که x به توان y میشه برابر با a که a یه پایه دلخواه هست به توان y لوگاریتم x در مبنای a. از این فرمول توی قسمت مشتق در واقع به کرات استفاده میکنه. در مورد
تابع لوگاریتم تمرین خیلی زیادی وجود داره که سعی میکنیم توی قسمت حل تمرین حتما به اونها اشاره بکنیم.